هرم ارزش کدی دلیل خاص و یونیک بهتون میده تا بتونید نسبت به رقباتون برتری داشته باشید و انتخاب مشتریاتون باشید. اگه میخواید ببینید هرم ارزش چیه، تو این ویدیو با من همراه باشید. آقا سلام علیکم، وقت شما بخیر. امیدوارم که عالی باشید. من مانوئل هستم و تو این کانال در مورد استارتاپ و کسب و کار اینترنتی صحبت میکنم. اگه علاقه‌مند به این حوزه هستید، کانال رو سابسکرایب بکنید، لایک و کامنت هم یادتون نره، زنگوله هم بزنید که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. بدون فوت وقت بریم ببینیم هرم ارزش چی داره میگه. خب تو اپیزود قبلی من در مورد تفاوت بین ارزش پیشنهادی، مزیت رقابتی پایدار و مزیت ناعادلانه یا آنفر ادوانتیج صحبت کردم. اینجا میتونید اپیزود رو کامل ببینید. در مورد ارزش پیشنهادی یکتا و هرم ارزش به صورت خلاصه تو این اپیزود هم بحث کردم. حتما این اپیزود رو هم ببینید. پس این دوتا اپیزود میتونه پیش زمینه یا پیش نیاز این اپیزود باشه. اما برمیگردیم به هرم ارزش. هرم ارزش میخواد چی بگه؟ میخواد یه سری ارزش پیشنهادی بهمون بده. اصلا ارزش پیشنهادی چیه؟ دلیل خاص و یونیکیه که آدما یعنی مشتریان برای حل مشکلشون راه حل جایگزینشون رو میذارن کنار و به ما توجه میکنن. خب هرم ارزش خیلی آشنایه برای شما. از هرم مازلو اومده که چند تا سطح مختلف داره. در هرم ارزش هر چقدر اون دلیلی که انتخاب میکنید، اون ارزشی که دارید به مشتری میدید سطح بالاتر داشته باشه و بالای هرم باشه، جایگزین کردنش به راحتی اتفاق نمیفته و میتونه در نهایت به مزیت رقابتی پایدار شما و در نهایت حتی به آنفر ادوانتیج شما منجر بشه. خب همونطور که دارید توی هرم ارزش میبینید، ما 4 تا سطح کارکردی، احساسی، تغییر دهنده زندگی و تاثیر اجتماعی داریم. همونطور که گفتم هر چقدر به سمت بالا این هرم شما حرکت بکنید و اون دلیل خاص و یونیکی که مد نظر ما هست رو بدید، مشتری به شما توجه ویژه‌ای میکنه. خب اگر از اون کارکردی‌ها شروع بکنیم، برقرار کننده ارتباط یعنی که شما قراره یک ارتباطی بین آدم‌ها ایجاد بکنید تا بتونن با هم ارتباط برقرار بکنن. اینجوری میتونه هم افزایی اتفاق بیفته. در بحث شبکه‌های اجتماعی این ارتباط رو میتونه شکل بده، یا ابزارهای مدیریت پروژه میتونه ارزش پیشنهادی رو داشته باشه. یک پارچه ساز، خب قاعدتاً در دنیای امروز وقتی که ابزارهای متفاوتی وجود داره، پارچه کردن اینها و وصل کردن اینها به هم میتونه برای مشتری جذاب باشه. یعنی آل این وان بتونی بکنی و همه اینا رو دیگه جا دسترس پذیر داشته باشی. سازمان دهنده خیلی میتونه به سیستم‌های مدیریت فایل و سیستم‌های مرتبط بهش باشه و میتونه این ایده ها رو در نظر بگیریم. خب مورد بعدی کانده ریسک داره میگه خود شما ریسک، حالا میخواد ریسک مالی باشه، امنیت باشه یا هر چیز دیگه رو شامل میشه این ارزش پیشنهاد. شما دلیلی به ما میدید که اوکی بیا از من استفاده کنی، ریسکت پایینتره. حالا مثلا تریدرها توی بازارهای مالی احتمالاً از اسیستنت ها یا دستیارهای معامله‌گر استفاده میکنن. اون میتونه کاهنده ریسک براشون باشه یا امنیت بیشتری براشون داشته باشه، یا اصلا بحث امنیت خودش، مثلا این تاکسی های اینترنتی روی امنیت تاکید زیادی میکنن و اتفاقا یکی از دلایل مهمیه که آدما اونا رو انتخاب میکنن. پس این میتونه اینجاها مورد توجه قرار باشه. پول سازه، برای شما پول ایجاد میکنه. خب شما از سیستم های افیلیت، خود به قول معروف دیجیکالا میاد میگه من درآمدتو زیاد میکنم اگه بیای تو سیستم مارکت پلیس من، یا همینجوری توی مثال های دیگه این بحث پولسازی و اصلا درآمد برای تو اصلا میتونه مهم باشه. تسهیل کننده است، یعنی اینکه من مثلا تسهیل کننده ها مهمترین مثالشون هوش مصنوعیه، کارتون رو آسون میکنن. چت جی پی تی میاد میگه به جایی که چند تا کار بکنی من همه رو یه جا انجام برات میدم. پس اینا میشه کمک میکنه سریعتر یک چیزی رو انجام بدی، تسهیل کنی یک فرآیند زماندار و خیلی طولانی رو بیای به کمک من کاهشش بدی. صرفه‌جویی در زمان در کنار همین تسهیل کننده میاد عمده موارد. من به کمک هوش مصنوعی یا به کمک یه سری فرآیند کمک میکنم که فرآیندهای شما آسون بشه، تسهیل بشه، سرعت زیاد بشه و در نهایت صرفه‌جویی در زمان برای شما داشته باشم.
یا تاکسی اینترنتی میگه من از نقطه A به B در سریع ترین زمان ممکن شما رو میبرم. خب منی که میخوام بیام مثلا اگه عجله دارم بین تپسی و اسنپ هر کدوم که سریعتر بتونه منو برسونه، سریعتر راننده برام پیدا بشه، یه جورایی پیکاپ تایم زمان پایینتر و سرعت بالاتری داشته باشه، اون برای من انتخاب مهمی میشه. پس میشه یک ارزش پیشنهادی که بعداً میتونه به دفعه تکرار بشه و تبدیل مزیت رقابتی و در نهایت مزیت رقابتی پایدار شما بشه. کاهنده تلاش، من تلاشتو کمتر میکنم. به جایی که مثلا به هزاران ساعت وقت بذاری، زمان بذاری، مثلا یه کاری انجام بدی، من به جات اینو انجام میدم. دردسرتو کم میکنم، کم دردسر بودن، یعنی به جایی که تو پاشی بری تا سر کوچه یه چیزی بخری برگردی، من اینو برات انجام میدم. به جایی که بری مثلا تاکسی بگیری و نمیدونم آیا بیاد آیا نه، لوکیشن رو پیدا کنه نکنه، آژانسی مثلا الان روزش خوب باشه نباشه، یا هزار تا داستان دیگه، من این دردسرای اینجوری رو برات کم میکنم. یا مثلا یه جایی مثل جاب اینجا میاد میگه من دردسر پیدا کردن نیرو رو برات کم میکنم. یه جایی مثل ای سمینار میاد میگه من دردسر برگزاری وبینار و سمینارهای آنلاین رو برات حذفش میکنم. همه میتونه در این ذیل قرار بگیره. هزینه‌هاتو کم میکنم. خب وقتی دردسرتو کم میکنم، تلاشتو کم میکنم، اینجا حتی هزینه‌هات هم کم میکنم. تو قرار نیست مثلا بری از کلی هزینه نرم افزار بدی، من توی سمینار برات 1/10 هزینه اون رو برات انجام میدم. و مثال های دیگه. کیفیت رو داریم. ببین معمولا کیفیت رو ما به عنوان ارزش حساب نمی‌کنیم، چون وظیفه بنگاه اقتصادی دادن کیفیت خدمات یا محصول، فرقی نمیکنه. اما خب اینم آورده تنوع. اینکه خب تو مثلا یه جایی مثل دیجیکالا میاد میگه تنوع محصولات، سوپر اپ ها این تنوع رو دارن بهت میدن. نمیدونم خانه فرش، خانه لوازم خانگی، همه این روی این ارزش پیشنهادی تنوع دارن تمرکز میکنن. بحث جذابیت احساسی، این به واسطه یک حسی، نمیدونم حس لوکس بودن، حس مهم بودن، همه اینا میتونه یک احساسی رو در شما بیدار بکنه. به خاطر همین بعضی از برندها، بعضی از بیزینس‌ها دارن رو این متمرکز میشن. و در نهایت اطلاعات، من به شما اطلاعات، آن چیزی که نمیدونی رو من بهت میدم. پس این هم میتونه یک ارزش پیشنهادی باشه که عمدتاً مثلا یه جایی مثل چت جی پی تی داره این کار میکنه، ویکی‌پدیا داره اطلاعات میده و همه اینها. خب میرسیم به سطح بعدی، سطح احساسی. سطح احساسی خیلی مهمتر میشه، یعنی از کارکردی شروع میشه و احساسی میرسه. و یادمون نره که کلا ما در ابتدا نمیتونیم اون سطوح بالاتر رو در هرم ارزش دلیور بکنیم یا بدیم به مشتری و اون کاربرامون. ما باید از سطح پایینتر شروع بکنیم تا مرحله مرحله بریم بالا و برسیم به اون ارزش هایی که میتونه در نهایت تبدیل به مزیت رقابتی پایدار ما بشه. خب اولیش میشه ارزش نشان یا برند. اپل بهترین مثالش هستش. یعنی من دارم از اپل استفاده میکنم. یا تو لوازم خانگی مثلا من میام مثلا ال جی، سامسونگ استفاده میکنم به جایی که مثلا بیام از داخلی استفاده کنم. اینا همش به خاطر برنده، یعنی یک نمود بیرونی داره. آدما به خاطر اون برند، حالا یا اعتمادی که به اون برنده دارن، یا نمیدونم به اون چیزی که شناخته میشه، کیفیتش، نمیدونم دوامش، یا هر چیزی اصلا یه نمود بیرونی که آقا من میخوام مثلا با این پوز بدم. به هر دلیلی که هستش آدم بهش توجه میکنن. یکی واسه طراحی و زیبایی. یکی هم واقعا خب میبینیم مثلا ما میریم یک دست سازه رو 10 برابر قیمتش پول پرداخت میکنیم، 5 برابر پول پرداخت میکنیم. صنایع دستی و اینها عمدتا دارن از این ارزش استفاده میکنن. ارزش بعدی نوستالژیه. یکی از مهمترین ارزش هست. مثلا شما همچنان پفک میخوری، پفک مینو رو میخوری، یا مثلا همچنان میری آکوپیان میپوشی. اینا همش ریشه در نوستالژی ما داره. وقتی که انسان از این نوستالژی استفاده میکنه، حس خوبی پیدا میکنه، حس قدیما رو پیدا میکنه، یک دلیلی از گذشته رو بهش میده. و اصلا این یکی فکر میکنم بعضی مواقع اصلا این خیلی ارزش مهمیه. یعنی آدما واقعا دلیل مهمی داده میشه بهشون که به شما توجه بکنن. بحث بعدی پاداشدهیه. یعنی حالا کشبکه یا نمیدونم برگشت پول، یا مثلا شما بیا این کار انجام بدی ستاره میگیری، یا اصلا باشگاه‌های مشتری و اینا روی این پاداشدهی خیلی تمرکز میکنن. یا سیستم‌های مبتنی بر افیلیت و رفرال، یعنی میان سیستم‌های مثل افیلی و نمیدونم دیما و اینا تو داخل کشور، یا حالا دیجیکالا و اینها دارن از این سیستم پاداشدهی استفاده میکنن.
یا بحث کاهش اضطراب. بحث بعدی کاهش اضطراب که دیگه اون ترس و اون امنیت بعضی موقع به استرس و اضطراب تبدیل میشه و اینجا شما میتونید روی این تمرکز بکنید. یا اصلا روی بحث مدیتیشن، اصلا شما روی یک اپی هستید که تمرکز صرف روی این حل این مشکل دارید، یا این اختلال رو دارید حل میکنید. بحث رفاه، مشکلات شما رو حل میکنم، رفاه رو به شما میدم، ارزش درمانی دارم، بیای از من استفاده بکنی خب خوب میشی، لاغر میشی و هزار تا داستان دیگه. پس این دلیل دیگه خوب میشه. حتی سرگرمی، آدم ها از اینستاگرام فقط به عنوان سرگرمی هم استفاده میکنن، یعنی دلیل دیگه وقتشون میگذره، سرگرم میشن یا نمیدونم بازی میکنن. مثلا یه جایی مثل نمیدونم پلی استیشن داره به شما سرگرمی میده دیگه، اینترتینمنت داره میده. پس این هم یک دلیل مهمه. بحث دسترس پذیری میشه موضوع بعدی که این دسترس پذیری خیلی بیشتر برای افراد دارای معلولیت شاید به درد بخوره و حتی میتونیم حذف محدودیت‌های جغرافیایی هم بهش اضافه کنیم. مثلا در این سمینار ما برای همه مردم ایران آموزش رو دسترس پذیر کردیم، فارغ از اینکه حالا دارای معلولیت و اختلال هستن یا خیر. پس این دسترس پذیر فقط نمیتونه مختص افراد دارای معلولیت باشه، اما اینجا میتونه برای بحث اینکه حذف محدودیت‌های جغرافیایی و حذف اون دادن فرصت برابر، اینا همش میتونه ذیل این ارزش قرار بگیره. و در نهایت جذابیت، یعنی بعضی موقعات آدم‌ها فقط به خاطر جذابیت یه چیزی بهش نگاه میکنن. بیشتر اینفلوئنسرها یا سلبریتی‌ها از این دارن استفاده میکنن، بعضی از برندها روی دارن مانور میدن و خب خودتون هم مثال الا ماشاءالله در موردش میتونید ببینید. خب میرسیم به لول سوم، تغییر دهنده زندگی. یکی از مهمترین لول هاییه که به نظر من باید خیلی در موردش مطالعه بکنید، فیلم ببینید و مهمترینش احساس تعلقه. یعنی این احساس تعلق میاد، یک اکوسیستم درش ایجاد میشه و شما گفته میشه که اوکی ما یک جامعه‌ای هستیم که اگر با مایی که هیچی، اگر نباشی بر مایی. مثلا بخوام بزنم اکوسیستم اپل، شما میگی اوکی اگه از این اکوسیستم خارج بشی فلان میشه بیسار میشه، اندروید بری نمیدونم میمیری، ویروسی میشی، اصلا نابود میشی، اصلا امنیت نداری. مثلا ما فامیل داریم از آمریکا میاد، اصلا گوشیشو روشن نمیکنه، اپلشو روشن نمیکنه، یعنی سیم کارت نمیندازه توش، به خاطر اینکه مثلا بحث امنیت انقدر میترسه. این خب بحث احساس تعلق اینجا شکل میگیره. اصلا ما توی بحث احساس تعلق یک اپلیکیشنی داشتیم، لوکس بود، اصلا برای ورودش مثلا چند سال پیش برای 1 میلیون پول میدادیم. یعنی شما میگی آقا ما یک کامیونیتی هستیم، اگر میخوای وارد بشی باید پول بدی. این داستان احساس تعلق به این کامیونیتی خیلی مهم میشه. بحث ارسی یک دلیل دیگه که خیلی مهمه. بحث ارسی یعنی به همین راحتی هم کنار گذاشته نمیشه. مثلا برند هاکوپیان، پدر بزرگ ما هاکوپیان میپوشیده، پدر منم بدون دلیل هاکوپیان میپوشه، همینجوری نسل در نسل داره پشت به پشت انتقال داده میشه این ارسی بودنه و عملا دیگه ترس نداره یه جوری اون برنده. اما خب وقتی مثلا نسل جدید داره میاد، اتفاقی که میفته سوال میپرسن مثلا چرا من باید اینو استفاده کنم، چرا باید اینو کار بکنم. به خاطر همین برندها، مخصوصا برندهای قدیمی، خیلی روی نسل زد دارن مانور میدن، چون میدونن خطرناکن و میتونن این رشته ارسی بودن رو پاره بکنن. اما بحث بعدی میرسه به انگیزشی و امیدبخشی. این دوتا رو با هم من میگم. بحث این که خب ما کلی پکیج فروش داریم که دارن این کار انجام میدن، یعنی امید میفروشن، انگیزه به آدم ها میدن و از این علاقه مردم دارن استفاده میکنن. من همیشه میگم که خب اوکی مشکلی هم نداره، آدم ها دارن امید میفروشن، انگیزه میفروشن و دمشون هم گرم. تو این شرایطی که همه چیز منفی و اینا خیلی ارزشش بالا میشه، نه در ایران، در کل جهان اتفاق میفته و این امید فروش ها دارن درآمد بالایی کسب میکنن. همین خود منم اگه مثلا به جای بیام اینجا درس جدی به شما بدم میومدم امید میفروختم یا کارهای این شکلی میکردم، خب احتمالاً مخاطبان بیشتری میداشتم. اما من انتخاب کردم این مسیر رو و بدم نیست. عملاً افراد این شکلی مشکلی هم ندارم، یعنی اون آدمی که داره پول پکیج بهشون میده با آگاهی داره این کارو میکنه
و خودش هم میدونه این شاید امیدی که بهش داده یا انگیزه‌ای که داره بهش میده فیکه و داره این پول بهش میده. پس به قول معروف همیشه میگیم که علف به دهن بزی باید شیرین باشه. دمش هم گرم. یعنی اون دلیلیه که آدما باید بهش توجه کنن که دارن میکنن. خب میرسیم به خودشکوفایی. بحث خودشکوفایی توی هرم ارزش خیلی نکته مهمیه. یعنی که داره اینجا برند میگه که اگر با من همراه باشی میتونی حد اکثر پتانسیل خودتو آزاد بکنی. حالا این واقعا خیلی سخته اینکه ببینیم که مثلا کی میتونه این کار انجام بده، اما این شاید میتونم بگم کمپ های ترک اعتیاد رو این تمرکز میکنن، رو اون امید بخشی تمرکز میکنن. یا مثال دیگر شما بزنید، اگه خودشکوفایی مثال دارید که یه برند داره رو این متمرکز میشه حتما برای من توی کامنت ها بنویسید. اما میرسیم به رأس هرم، خودتعالی. این خودتعالی خیلی کانسپت مهمیه و اگر بتونید شما به این رأس هرم برسید و اون آدمه بفهمی که بعد از همراه شدن با شما میتونه به خودشکوفایی یا به خودتعالی برسه، مطمئنم به شما هر جور که شده، تحت هر شرایطی، تحت هر قیمتی به شما توجه میکنه. در طول دوران بشریت خیلی داشتیم که به خاطر یک چیزی آدم‌ها با هم جنگ کردن، به خاطر دین. مهمترین بیزینسی که این خودتعالی رو داره ارائه میده دینه. این دین داره به شما اینو میفروشه که شما نهایتاً به خودشکوفایی، به خودتعالی، به اون حد اکثر خودتون میرسید. میبینید حتی دین میتونه این کار رو با شما بکنه. پس میبینید که ما همه ابعاد زندگی رو میتونیم با این هرم ارزش تحلیل بکنیم. میتونیم با این ارزش هایی که نوشته میتونیم ببینیم که خب کدوم بیزنس داره چیکار انجام میده. و یادمون نره که هر استارتاپ یا هر کسب و کاری باید حداقل 2 یا 3 تا ارزش پیشنهادی رو دلیور بکنه. اما در نظر بگیرید هر ارزش پیشنهادی که شما دارید پیشنهاد میدید باید هزینه‌ای هم برای به قول معروف خلقش داشته باشید. پس هر چقدر ارزش هم زیادتر، هزینه بیشتر و اصلا بیزنس شما بیزنس سختری خواهد بود. پس شما باید سعی کنید رو 2 یا 3 تا ارزش پیشنهادی متمرکز بشید و خیلی روش کار بکنید، خودتون قوی بکنید تا نهایتا تبدیلش بکنید به مزیت رقابتی پایدار. اما یادتون نره ارزش پیشنهادی مثل قلب کسب و کار شماست. پس این قلب شما همیشه باید بتپه و همیشه باید آپدیت بمونه. شما بر اساس بازار، رفتار مشتری و مکانیزم رقابت و طبیعت رقابت باید به ارزش پیشنهادی یکتایی برسید و رو اون انقدر کار بکنید که تبدیل به مزیت رقابتی شما و در نهایت مزیت رقابتی پایدار شما بشه. خب دمتون گرم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. تا اینجا که اومدید سابسکرایب رو یادتون نره، لایک و کامنت هم بذارید. اینجا هر سوالی که دارید از من بپرسید. دمتون گرم. تا ویدیو بعدی شما رو به خدا میسپارم. فعلا.